بیایم با هم حساب کنیم ببینیم لوازم آرایشی که روزانه حساب میکنم قیمتش با هم چقدر میشه. تو کامنت ها بهم بگین حدس میزنیم که چقدر باشه. خودم حدس میزنم حدود $400 باشه. کرم پودر بابی براون و ضد آفتاب بیوتی آف جوسا این $23، این $77. بعد میرم سراغ کانسیلر شیپ تیپ که عضو جدایی ناپذیر از میکاپ منه و این $45. چشمامو با این پنکیک استیلادر پیکس میکنم $70.5. از این پالت آناستازیا که رنگاشو در آوردم این تو گذاشتم استفاده میکنم. من 65 درصد میگیرم. یه چیزی حدود 16 تا $18 واسه خط چشمم و یه چیزی حدود $15 واسه ریملم. برای ابروام براو دیفاینر آناستازیا رو استفاده میکنم. $36.5. واسه فیکس کردن کرم پودرم، کانسیلرم و کلا برای بلاش هایلایتر از این پالت اورگلاس استفاده میکنم. $138. یکی از روشن‌های مورد علاقه‌ام این از برند هاف بیکد، قیمت این $13. برای کانتور و برانزر اینو استفاده میکنم. $59. کالر کرکتور بابی براون استفاده میکنم. این قیمتش $47. برای لبامم بیشترین ترکیبی که استفاده میکنم این مداد لب از برند ریمل $10. روژ لب از برند وایسل $65. یه لیپ گلاس یا یه لیپ اویل میزنم. این از برند هودا بیوتیه و این قیمتش $29. ستینگ اسپری برند میلانی قیمت این $30. این فقط لوازم آرایشی بود که روزانه استفاده میکنم. بقیه چیزا رو باهاش جمع نکردم. کلا شد $740. حالا بهم بگین شما فکر می‌کردین بیشتر شد یا کمتر. مرسی که ویدیو رو نگاه کردین. لایک کنید، فالو کنید. ویدیو بعدی ببینمتون.